والا من آغاز کار هنریمو به خاطر سفر مادرم به آلمان آغاز کردم. من خیلی بچه خانواده‌ام، یعنی عشق من، مادرم، خواهرهام و کل خانواده هستم. این اولین بزرگترین عشقمه. مادر فرشته است و مادر من هست، چون ما رو از پدرمون گرفت، جوونیش رو به پای ما گذاشت. وقتی مادر من رفت آلمان، من خیلی قصه خوردم و خیلی دوست داشتم که بخونم. رفتم پیش واروژان، خدا بیامرزش، خیلی به موزیک ایران خدمت کرده. هارمونی رو اصلا به طوری کلی واروژان آورده در موسیقی ایران. قبلا هم نوازی میکردم و در نهایت واروژان به من گفت $100,000 ازت میگیرم، ببخشید 100,000 تومان و به تو یه آهنگ میدم. 100,000 تومان اون موقع هم و $100,000 الانه. رفتم پیش کوروش یغمایی، تازه گل یخو ساخته بود. گفتم چگونه این آهنگو ساختی؟ گفت یه گیتار خریدم، اینقدر زدم گیتاریست شدم، گل یخو برای خودم ساختم. منم رفتم یه دونه اکو خریدم، گیتار اکو، و اینقدر زدم می مینور، دو ماژور، سی مینور و ره ماژور تا پرنده رو ساختم. رفتم استودیو، دادم به اریک و من خوندم. موقع خوندن کامران راد، منیجر خانم گوگوش آمده بودن استودیوی پاپ، گفت بده گوگوش بخونه. گفتم همین یه دونه رو دارم. خب کوچولو بودم، 17 سال، چه سنیه؟ گفت شایدم نخونه. گفتم نخونه؟ بیا بردار، ببر. و برد. و فردا صبحش خانم گوگوش به من زنگ زدن، برای من ماشین فرستادن. من رفتم ونک و گمان میکنم که 100-120 دفعه فقط همین پرنده رو خوندم. ایشون رفتن اجرا کردن، گل کرد. در دروازه های سازندگی به روی من باز شد، در خوانندگی به روی من بسته شد. اون پرنده تو بودی، پیرهن ابرو درید، رفت و گم شد تو غرور، رفت و از همه برید. دختر ویگن بودن سخته. همه فکر میکنن باید گرانادا بخونی، ملگنیا بخونی، شاید به صدام نمیاد. همه فکر میکنن او باید بگی دادها فریادها ای آرزوهای جوانی، دادها بیدادها ای عشقهای آسمانی، دستتان را میفشارم با دو دست استخوانی، آخر امشب ره سپارم سوی خواب جاودانی. همین توقع رو دارم چون من برادرزاده کارام. ولی من اگر مسئله ژن نباشه میخواستم شغل انتخاب کنم با تمام بدبختی هایی که از همه هنرمندا کشیدم به استثنای چند نفر، باز هم همین شغل رو انتخاب میکردم، چون من شعر منه، من ملودی منه، من همینی هم که هستم. منم اون یه شناسنامه کهنه. هیچ چیزی زیباتر از این نیست که انسان اول خودش رو پیدا کنه، بعدن شغلش رو. هنرمندهای ما بیشترشون آوازخونا رو میگم ما دروغن. میدونین چرا؟ چون آوازخونن، اینقدر آوازخونن که یادشون رفته خودشون کیان. بابا اول خودت باش، بعدن آوازخون باش، اون شغله. انسانیت و ارزش انسانی رو اگر نشناسی، عرفان رو اگه نشناسی، خدا رو اگه نبینی، من چجوری شما رو ببینم؟ شما بنده خدایی؟ شب که میشد یواشی سیاوش فرق میکرد. سیاوش با همسایه ها گل کرد. خدا بیامرزه لیلا کسرا رو. با لیلا کسرا سیاوش ساخت. من چه کاره بودم؟ من کاره نیستم در مورد سیاوش. و بعد فراخواهی بهش یاری داد از سیاوش که خیلی خیلی با استعداد، حرف نداره. سیاوش ساختن، اینقدر محیط رو بهش تنگ کردن، میخواستن به زور بگن دیگه، چون خیلی داشت، میخواستن ریاست کنن، رئیس بشن مثلا. در نهایت وقتی که سکوت کرد بعد 10 سال، آمد صحنه رو با من شروع کرد و بعد دوباره گل کرد. ولی باز دیوونش کردن، خستش کردن
رفت نشستونه. من از این دنیا چی میخوام؟ 2 صندلی چوبی مثلا فقط فلزیه که من تو رو بشونه واسه گفتن خوبی. من این اولش هم ساخته بودم، ترجیحش هم ساخته بودم. آقای کاظم عالمی زرنگی کرد گفت بشه من بالاشو من بسازم. منم گفتم خب بسازه، اسم مارم میذاره دیگه. دیدم نه خیر، آهنگساز نوشته کاظم عالمی. شد مثل آقای امید که تمام آهنگا رو من ساختم، اما گفت آهنگساز آقای محمد مقدمه. چرا؟ چون حسن رفیق و حسینه باید بره سر کار، چون با هم دیگه میشینن و پا میشن. پس ساختن من چی میشه؟ بذر نازو با سرانگوش روی موهات می نشونه. خون خیلی کار میکنه. این نیست که بری پیانیست بشی چیزی میسازی. نوید نفی دیگه، از نوید نفی پیانیست بزرگتر نداریم. گفتم نوید جان کاش که من اندازه تو پیانو میزدم. گفت خیلی خوشحال باش که نمیزنی. گفتم چرا؟ گفت به خاطر اینکه اگر میساختی اینقدر میزدی شاید میساختی، اما نه اینقدر که میساختی که ساختی. من همش در پی اینم که برم بالاتر، وسیع‌تر. من وقتی میخوام برای یک هنرمند بسازم ایمیجش رو در نظر میگیرم، شخصیت هنریش رو در نظر میگیرم، بک‌گراندش رو در گذشته چه بوده، شناسنامه هنریش رو در نظر میگیرم، کلماتش رو در نظر میگیرم، ملودیش رو در نظر میگیرم، رنج صداش رو در نظر میگیرم. بعد دستم رو میذارم روی کیبورد، با هم میسازم. من هنوز اتفاق نیفتاده که شعری رو بنویسم ولی پشت کیبورد نبوده باشم. پس همین تلفیقش درسته. با تو این تن شکسته. حالا من با تو رو زمانی ساختم که فرزانه دلجو در خارج از کشور یک سریال ساخت تحت عنوان خداحافظ تهران و فرزانه دلجو اینو گذاشت، نوشت ژاکرین. از فرداش همه زنگ زدن در خارج از کشور. یک شب این کار با تو این تن شکسته داره کم کم جون میگیره، آخرین ذرات موندن توی رکام نمیمیره. گهگاه وقتی به شعر خودم دقت میکنم، خودم پیش خودم که گفتم با تو شاه ماهی دریام، بی تو مثل موج تو ساحل، با تو مثل یک حماسه، بی تو یک کلام باطل، بی تو من هیچی نمیخوام از این عمری که 2 روزه. نکنه غم واسه قلبم پیرهن عذابی. و بعد اینا با هم دیگه این شد موزیک متن خداحافظ تهران. البته پخش هر هفتهش خیلی به اینی که سر صدا بکنه کمک. آدم از راست بگه. من همیشه بلای سرم اومده توی کاری نمیشم، هیچ جا شانسی ننوشتم. تفلکی رو خیلی دوست دارم. خودم به خودم گفتم تفلکی. احساس کردم آنقدر برای حقم جنگیدم و آنقدر نتونستم. رفتم مثلا پیش شرکت ترانه، دیدم شوره زنگ زد گفت آلبوم ژاکرین رو بر ندار. من میارم آلبومم به تو مجانی میدم. آمدم نوشتم نگو طفلی دل سپرده، یه نفر دلش رو برده، بگو چون عاشق عشق طفلکی از غم نمرده. برای خودم، دل خودم. و زنگ زدم به قمشی. خیلی قمشی رو دوست دارم، برای که سبک خودشو داره، ادای هیچ کیو در نمیاره. همه ادای او رو در میارن. یادتون باشه از فرنگیس همین جوری بود. گفتم اولش هم اینجوری ساختم، حتی زدم براش تو بود. گفت اشکال نداره بدی به من. گفتم نه، خیلی افتخار خواهم کرد. و دادم به این ترانه رو به قمشی و خیلی گل کرد. ولی من خیلی خودم رو مدیون و ممنون ایران میدونم، چون ایرانی ها من پشتیبانی کردن. به خودم باید ببالم که یک ایرانیم و چه خوشا به حالم که یک ایرانیم. به خودم میبالم
که یک ایرانیم، خوشا به حالم که یک ایرانیم، به خودم میبالم که یک ایرانیم، خوشا به حالم که یک ایرانیم، با همه رفیقم با همه جون جونیم، ارمنی زبانم ولی من تهرونیم، به خودم میبالم که یک ایرانیم، خوشا به حالم که یک ایرانیم. اینجا هم که ما زندگی میکنیم بالا همه چی خوب نیست، فقط صدای دوقل از دور خوشه. اینجا رو من دوست ندارم. میدونید چرا؟ چون اینجا کشور من نیست، اینجا میهن من نیست، گهواره من نیست، اونجا خونه منه. ایران خونه منه. من برم اونجا حتی خیابون رو نشناسم، رفتم خونم که خیابونش عوض شده. اینجا چه میشناسم؟ انگلیسی هم اجبارا یاد گرفتم، میدونی که گرفتار نشم با زبونشون. مثلا همیشه به ایران فکر میکنم، یه دونه قایق بدبخت میبینم که اون گوشه نشسته و فکر میکنم کاش که منو میبرد ایران. میدونی مردم به عشقا و لبخندهای من هم زمان عادت دارن. هر وقت من از ایران شعر میگم گریه میکنم. تحمل که مرامم شد گرفتاری به نامم شد، تو این دنیای آشفته خدا شکرت کلامم شد. صبور بودم، خیلی صبور بودم، یک کوه پرغرور بودم، توی تاریکی و ظلمت یه روزن پر ز نور بودم. اگر دل را به کس بستم، دلم را همین لحظه رهای اعتمادی نزنه هدیه کرد دستم. بدی دیدم و بخشیدم از دیگران بلا نسبت شما، به بدبینی نپیوستم. مرامم را مدیون مرز پرگوهر هستم. آینده یعنی آرامش، آینده یعنی ساختن بیشتر برای کسانی که ارزش دارن، آینده یعنی نسل امروز ایرانی که دوست دارن بخونن اما باید درست بخونن و باید درست سنجیده بشن، نه اینکه فقط دوشیده بشن. از مردم ممنونم که توجه خواهند کرد چه میگویم، همدیگر رو دوست بدارن. ما حتی و سر جمع بی کسی، چه برسه به تنها بودن. اون روز که قایقو پیدا کردم به زنگ میزنم به لندن، میگم رها جان وقت رهاییه، تشنه لب چشم کجاست، چشم کجاست، چشمه آزادی ما ببینم میره کجا، میره تا آبادی ما. قایق دریا پرستم میخواد همراهی کنه ما رو تا خونه آزادی ما راهی کنه. نکنه یه وقت نیای قایقمون لج بکنه، پاروی ابرو نماشو واسه من کج بکنه. صبح شد، خورشید اومد، فراری شد قایق و پاروهای قایقم تنه به آزادی. یه روز بیاید با هم دیگه بریم خونه، چون توی اون وطن، اون مادر شعر مادر که وطن رو مادر خوندی، شما هم به اندازه من دوست دارید برگردید توی آغوش مادر باشید. با هم دیگه بریم و تنها خیلی تنها میشه.